تا همه دست به نیکی بریم جهان جهان را به بد نسخوریم همه روی یکسر به جنگ آوریم جهان بر بدندیش به تنگ آوریم اگر کشت خواهد تو را روزگار چه تر از مرگ نمانیم که این بوم ویران کنند همه قارت از شهر ایران کنند دریغ است که ایران ویران شود که نام پلنگان و شیران شود چو ایران نباشد تن من مباد بدین بوم و بر زنده یک تن مباد ببیند نهان تو را دل کژ و تیر روان تو را از آن پس نیابی تو زو نیکوی همان گرم گفتار او نشنوی در پادشاه همچو دریا شمر پرستنده ملاح و کشتی هنر سخن لنگر و بادبانش خرد به دریا خردمند چون بگذرد همان بادبان را کند سایدار که هم سایدار است و هم مایدار کسی کو ندارد روانش خرد سزد گر در پادشاه نسپرد اگر پادشاه کوه آتش بودی پرستنده را زیستن خش بودی چو آتش گه خشم سوزان بود چو خوشنود باشد فروزان بود از او یک زمان شیر و شهد است بهر به دیگر زمان چون گزایند زهر به کردار دریا بود کار شاه به فرمان او تا بد از چرخ ما ز دریا یکی ریگ دارد به کف دگر در بیابد میان صدف جهان زنده با دا به نوشین روان همیشه به فرمانش کیوان روان نگه کرد کس را به گفتار اوی دلش گشت خرم به دیدار اوی چو گفتی که زه بدره بودی چهار بدین گونه بود بخشش شهریار چو با زه به گفتی زه ها زه به هم چهل بدره بودی ز گنجش درم چو گنجور با شاه کردی شمار به هر بدره بودی درم ده هزار شهنشاه با زه زهازه زه بگفت که گفتار او با درم بود جفت بیاورد گنجور خورشید چهر درم بدره ها پیش بوزرج و مهر. بر این داستان بر سخن ساختم به محبود دستور پرداختم میاس های زاموختن یک زمان ز دانش میفگن دلن در گمان چو گویی که فام خرد توختم همه هرچه بایستم آموختم یکی نغز بازی کند روزگار که بن شاندت پیش آموزگار ز دهقان کنون بشنو این داستان که برخاند از گفته باستان داستان محبود با چنین گفت موبد که بر تخت آج چو کسرا کسی نیز ننهاد تاج به بزم و به رزم و به پرهیز و داد چونو کس ندارد ز شاهان بیاد ز دانندگان دانش آموختی دلش را به دانش برافروختی خور و خواب با موبدان داشتی همی سر به دانش برافراشتی بر او چون روا شد به چیزی سخن تو زاموختن هیچ سستی مکن نباید که گویی که دانا شدم به هر آرزو بر توانا شدم چو این داستان بشنوی یاد گیر ز گفتار گویند دهقان پیر بپرسیدم از روزگار کهن ز نوشین روان یاد کردین سخن که او را یکی پاک دستور بود که بیدار دل بود و گنجور بود دلی پرخرد داشت و رای درست ز گیتی بجز جز نیک نامی نجست که محبود بود نام آن پاک مغز روان و دلش پر ز گفتار نغز دو فرزند بودش چو خرم بهار همیشه پرستنده شهریار شهنشاه چون بعض ما راستی و گر بر سم موبدی خواستی نخوردی جز از دست محبود چیز همیمن بودی زان دو فرزند نیز خورشخانه در خانه او داشتی تنخیش مهمان او داشتی دو فرزند آن نام بر پارسا خورش ساختندی بر پادشاه بزرگان ز محبود بردند رشک همی ریختندی به رخبرس رشک یکی نام بر بود زروان به نام که او را بودی بر شاه کام کهن بود و هم حاجب شاه بود فروزنده ی رسم درگاه بود ز محبود و فرخت و فرزند اوی همه سال بودی پر از آبروی همی ساختی تا سر پادشاه کند تیز بر کار آن پارسا به بد گفت از ایشان ندیدی چرا که کردی پرازار زن شاه خردمند زان بد نه آگاه بود که او را به درگاه بدخواه بود ز گفتار و کردار آن شوخ مرد نشد هیچ محبود را روی زرد چنان بود که یک روز مردی جهود ز زروان درم خواست از بحر سود شد آمد بیفزود در پیش اوی برامیخت با جان بدکیش اوی چو با حاجب شاه گستاخ شد پرستنده خسروی بیکاخ شد ز افسون سخن رفت روزی نهان ز درگاه و از شهریار جهان ز نیرنگ و از تنبل و جادویی ز کردار کجی و از بدخویی چو زربان به گفتار مرد جهود نگه کرد و زانسان سخنها شنود بر او راز بکشاد و گفتین سخن به جز پیش جان آشکارا مکن یکی چاره باید تو را ساختن زمان ز محبود پرداختن که او را بزرگی به جایی رسید که پای زمانه نخواهد کشید زگیتی ندارد کسی را بکس. کس تو گویی که نوشین روان است و بست جز از دست فرزند محبود چیز خورش ها نخواهد جهاندار نیز. شده از نوازش چنان پرمنش که حزمان ببوسد فلک دامنش. چنین داد پاسخ به زربان جهود که از این داوری غم نباید فزود. چو برسم بخواهد جهاندار شاه خورش ها ببین تا چه آید به نگر تا بود هیچ شیرند دروی پذیرش و خوردنی ها ببوی همان بس که من شیر بینم ز دور نه محبود بینی تو زنده نه پور که گر زو خورد بیگمان روی و سنگ بریزد همان در زمان بیدرنگ نگه کرد زربان به گفتار اوی دلش تازه تر شد به دیدار اوی نرفتی به درگاه بی انجهود خروه شادی و کام بی او نبود چنین تا برآمد بر این چند گاه داموز پویان به درگاه شاه دو فرزند محبود هر بام داد خرامان شدندی بر شاه راد پس پرده نامبرکت خدای، زنی بود پاکیزه و پاکرای که چون شاه کس را خورش یکی خان زرین بیاراستی سه کاسه نهادی برو از گوهر، به دستار زربفت پوشیده سر ز دست دو فرزند آن ارجمند رسیدی به نزدیک شاه بلند خورش ها ز شهد و ز شیر و گلاب بخوردی و آراستی جای خواب چنان بود که یک روز هر دو جوان ببردند خان نزد نوشین روان به سر بر نهاد یکی پیشکار که بودی خورش نزد او استوار چو خانندر آمد به ایوان شاه بدو کرد زربان حاجب نگاه چنین گفت خندان به هر دو جوان که ای ایمن از شاه نوشین روان یکی روی بنمای مای تا زین خورش که باشد همی شاه را پرورش چه رنگ است کاید همی بوی خش یکی پرنیان چادر از وی بکش جوان زان خورش زود بکشاد روی نگه کرد زربان ز دور اندروی همیدون جهود اندرو بنگرید پس آمد چو رنگ خورش ها بدید چنین گفت زان پس به سالار بار که آمد درختی که کشتی به بار ببردند خان نزد نوشین روان خردمند و بیدار هر دو جوان پس خان همی رفت زربان چو گرد چنین گفت با شاه آزاد مرد که ای شاه نیکختر و دادگر تو بی چاشنی دست خوردن مبر که روی فلک بخت خندان توست جهان روشن از تخت و میدان توست خورشگر بیامیخت با شیر زهر بدندیش را باد زین زهر بر چو بشنید زو شاه نوشین روان نگه کرد روشن به هر دو جوان که خالیگرش مام ایشان بودی خردمند و با کام ایشان بودی جوانان ز پاکی و از راستی نوشتند بر پشت دست آستی همان چون بخوردند از کاس شیر تو گویی بخستند هر دو به تیر بخفتند بر جای هر دو جوان بدادند جان پیش نوشین روان چو شاه جهانن آن بنگرید برا شفت و شد چون گل شنبلید بفرمود کس خان محبود خاک برارید و بس کس مدارید باک بر آن خاک باید بریدن سرش من محبود مانا نام مخالی گرش به ایوان محبود در کس نماند ز خیشان او در جهان بس نماند به تاراج دادن همه خواسته زن و کودک و گنج آراسته رسیده از آن کار زروان به کام گهی کام دیدن در آن گاه نام به نزدیک او شد جهو در جمند برافراخت سر تا به ابر بلند به گشتن در این نیز چندی سپهر درستی نهان کرده از شاه چهر چنان بود که شاه جهان خدای به نخچیر گوران همی کرد رای. به فرمود تا اسب نخچیرگاه وسی بگذرانند در پیش شاه. ز اسبان که کس را همی بنگرید، یکی را به ران داغ محبود دید. از آن تازی اسبان دلش برفروخت، به محبود بر جای مهرش بسوخت. فروری ریخت از دو دیده به درد بسی داغ دل یاد محبود کرد چنین گفت کان مرد با جاه و رای ببردش چنان دیو ریمنز جای بدان دوست و آن راستی چرا زد ربانش در کاستی نداند جز از کردگار جهان از آن آشکارا درستی نهان و از آن جایه سوی نخچیرگاه بیامد چنان داغ دل کین خواه ز هر کس به رهبر سخن خواستی ز گفتارها دل بیاراستی سراینده بسیار همراه کرد به افسانه ها راه کوتاه کرد دبیران و زربان و دستور شاه برفتند یک روز پویان به راه سخن رفت چندیز افسون و بند ز جادو و آهرمن پرگزند به موبد چنین گفت پس شهریار که دل را به نیرنگ رنج مدار سخن جز به یزدان و از دین مگوی ز نیرنگ جادو شگفتی مجوی بدو گفت زربان انوشه بدی خرد را به گفتار توشه بدی ز جادو سخن هرچه گویند هست نداند جز از مرد جادو پرست اگر خوردنی دارد از شیر بهر پدیدار گرداند از دور زهر چو بشنید نوشین روان این سخن بر او تازه شد روزگار کهن ز محبود و هر دو پسر یاد کرد برابرد بر لب یکی باد سرد به زربان نگه کرد و خاموش بماند سبک باری گامزن را براند روانش زندیش پردود بود که زربان بدندیش محبود بود همی گفت که این مرد ناسازگار ندانم چه کردن در آن روزگار که محبود بر دست ما کشته شد چنان دود را روز برگشته شد مگر کردگار هاشکارا کند دل و مغز ما را مدارا کند که آلوده بینم همی زو سخن پر از دردم از روزگار کهن همی رفت با دل پر از درد و غم پر جنگ رخ دیدگان پر ز نم به منزل رسید آن زمان شهریار سرا و پرده زد بر لب جویبار چو زربان بیامد به پرده سرای ز بیگانه پردخت کردند جای ز جادو سخن رفت و وز شهد و شیر بدو گفت شد این سخن دلپذیر ز محبود زان پس بپرسید شاه ز فرزند او تا چرا شد تباه چو پاسخ از او لرز لرزان شنید ز زروان گنهكاری آمد پدی بدو گفت کس را سخن راست گوی مکن کجی و هیچ چار مجوی که کجی نیارد مگر کار بد دل نیک بد گردد از یار بد سراسر سخن راست زربان بگفت نهفت پدید آورید از نهفت گناه یک سرف گند سوی جهود تنخیش را کرد پر دود چو بشنید زو شهریار بلند همان در زمان پای کردش به بند فرستاد نزد مشعبد جهود دو اسب سواری به کردار دود چو آمد بدان بارگاه بلند بپرسید زو نرم شاه بلند که این کار چون بود با من بگوی به دست دروغیچ من مای روی جهود از جهاندار زنهار خواست که پیدا کند راز نیرنگ راست به گفتان چه زربان به دو گفته بود سخن هرچه اندر نهان رفته بود جهاندار بشنید خیره بماند رد و موبد و مرزبان را بخواند دگر باره کردن سخن خواستار به پیش ردان دادگر شهریار بفرمود پس تا دو دار بلند فروهشت دا از دار پیچان کمند بزد مرد دشخیم پیش درش نظاره برو بر همه کشورش به یک دار زربان و دیگر جهود کشنده براهخت و تندی نمود به باران سنگ و به باران تیر بدادند سرها به نیرنگ شیر جهان را نباید سپردن به بد که بر بدگمان بیگمان بد رسد زخیشان محبود چندی به جوست کزیشان بیابد کسی تندرست یکی دختری یافت پوشیده روی سه مرد گران مایب و نیک خوی همه گنج زربان به دیشان نمود دگر هرچه آن داشت مرد جهود روانش ز محبود بریان شدی شب تیره تا روز گریان بودی ز یزدان همی خواستی زینهار همین ریختی خون دل بر کنار به درویش بخشید بسیار چیز زبانی پر از آفرین داشت نیز که یزدان گناهش ببخشد مگر ستمگر نخواهد ورا دادگر کسی کو بود پاک و یزدان پرست نیازد به کردار بد هیچ دست که گرچند بد کردن آسان بود به فرجام زو جان هر آسان بود اگر بد دل سنگ خارا شود نماند نهان آشکارا شود و گر چند نرم است آباز تو گشاده شود زو همه راز تو ندارد نگه راز مردم زبان همان به که نیکی کنی در جهان چو رنج باشی و پاکیز رای از او بهره یابی به هر دو سرای کنون کار زربان و مرد جهود سر آمد خرد را به باید ستود اگر داد باشی و سرفراز نمانی و نامت بماند دراز تنخیش را شاه بیداد جز از گور و نفرین نیارد به سر اگر پیش دارد دلت راستی چنان دان که گیتی بیا راستی چو خواهی ستایش پس از مرگ تو خرد باید این تاج و این ترگ تو چنان که از پس مرگ نوشین روان ز گفتار من داد او شد جوان از آن پس که گیتی به دو گشت راست جز از آفرین در بزرگی نخواست بخفتند در دشت خرد و بزرگ به آبش خوره آمد همین میش و گرگ مهان که تری را بیار آستند به دهیم بر نام او خواستند بیاسود گردن زبند بند زره ز جوشن گشادند گردان گره ز کوپال و خنجر بیاسود دوش جزاباز رامش نیامد به گوش کسی را نبود با جهاندار تاو به پیبست با هر کسی باج و ساو جهاندار دشواری آسان گرفت همه ساز نخچیر و میدان گرفت نشستن در ایوان گوهرنگار همی رای زد با می و میگسار یکی شارستان کرد با این روم فزون از دو فرسنگ بالای بوم به دو اندرون کاخ و ایوان و باغ به یک دست رود و به یک دست راغ چنان بود به روم اندرون پاد شهر که کس را به پیمود و برداشت بر برآورد زو کاخ بلند نبود نزد کس در جهان ناپسند یکی کاخ کردن در آن شهریار به دو اندر ایوان گوهرنگار همه شوشه تاق ها سیم و زر به زر اندرون چند گونه گوهر یکی گنبد از آب نوس و ز آج به پیکر ز پیلسته و شیز و ساج ز روم و ز هندان که استاد بود و از استاد خیشش هنر یاد بود از ایران و از کشور نیم روز همه کارداران گیتی فروز همه گرد کردن در آن شارستان که هم شارستان بود و هم کارستان از ایران که از بربر آورده بود ز روم و زهر جای کازرده بود و از این هر یکی را یکی خانه کرد همه شارستان جای بیگانه کرد چو از شهر یک سر به پرداختند به گردندرش روستا ساختند بیا راست بر هر سوی کشت زار زمین برومند و هم میبدار از این هر یکی را یکی کار داد چو تنها بود از کارگر یار داد یکی پیش کار و دگر کشت ورز یکی آنکه پیمود فرسنگ و مرز چه بازارگان و چه یزدان پرست یکی سرپراز و دگر زیر دست بیا راستان شارستان چون بهشت ندیدن در او چشم یک جای زشت ورا سورستان کرد کس را به نام که در سور یابد جاندار کام جز از داد و آباد کردن جهان نبودش به دل آشکار و نهان زمانه چه او رازشاهی بپرد همان تاج دیگر کسی را سپرد چناندان که یک سر فریب و بس بلندی و پستی نماند به کس کنون جنگ خاقان و هیتال گیر چو رزمایدت پیش کوپال گیر چه گوید سخنگوی با آفرین ز شاه و ز هیتال و خاقان چین رزم خاقان چین با هیتالیان چنین گفت پرمای دهقان پیر سخن هرچه زو بشنوی یادگیر که از نامداران با فر و داد ز مردان جنگی به فر و نجاد چو خاقان چینی نبود از مهان گذشته ز کس را به گرد جهان همه طالب رود جیهون ز چین بر او به داد آفرین سپهدار با لشکر و گنج و تاج به گل بود زن روی چاج سخنهای کس را به گرد جهان پراگنده شد در میان مهان به مردی و دانای و فرهی بزرگی و آیین شاهنشهی خردمند خاقان بدان روزگار همی دوستی جست با شهریار یکی چند بنشست و رای زن همه نامداران شدند انجمن بدان دوستی را همی جای جوست هما از رد و موبدان رای جوست یکی هدیه راست پس بیشمار همه یاد کرد از در شهریار ز اسبان چینی و دیبای چین ز تخت و ز تاج و ز تیغ و نگین ترایف که باشد به چین اندرون بیا راست از هر دری بر هیون ز دینار چینی ز بحر نسار به گنجور فرمود تا سی هزار بیاورد و با هدیه ها یار کرد دگر را همه بار دینار کرد سخنگوی مردی به جست از مهان خردمند و گردید گرد جهان بفرمود تا پیش او شد دبیر ز خاقان یکی نامی بر حریر نبشتند بر سان ارجنگ چین سوی شاه با صد هزار آفرین گذر مرد را سوی هیتال بود همه ره پر از تیغ و کوپال بود ز در درون تا به جیهون سپاه کشیده رده پیش هیتال شاه گوی غاد فرنام سالارشان به جنگ نام بردارشان چو آگه شد از کار خاقان چین وزان هدیه شهریار زمین ز لشکر جهان دیدگان را بخاند سخن سر به سر پیش ایشان براند چنین گفت با سرکشان فر که ما را بد آمد ز اختر به سر اگر شاه ایران و خاقان چین بسازند و از دل کنند آفرین حراس هست زین دوستی بهر ما بر این روی ویران شود شهر ما به باید یکی تاختن ساختن جهان از فرستاده پرداختن زلشکر یکی نامور برگزید سرفراز جنگی چنان چون سزید به تاراج دادن همه خواسته هیونان و اسبان آراسته فرستاده را سر بریدند پست ز ترکان چینی سواری نجست چو آگاهی آمد به خاقان چین دلش گشت پر درد و سر پر زکین سپه را ز قچگار باشی براند به چین و خوتن نامداری نماند ز خیشان ارجسب و افراسیاب نپرداخت یک تن به آرام و خواب برفتند یک سر به گل زریون همه سر پر از خشم و دل پر ز خون سپهدار خاقان چین سنجه بود همی باغسمان برزد از خاک دود ز جوش سواران به چاچندرون چو خون شد به رنگا به گلزریون چو آگاه شد غاد فرزان سخن که خاقان چینی چفگند بن سپاهی ز هیتالیان برگزید که گشت آفتاب از جهان ناپدید ز بلخ و ز شگنان و آموی و زم سلیح و سپه خواست و گنج درم ز سومان و از ترمز و ویس گرد سپاهی برآمد ز هر سوی گرد ز کوه و بیابان و از ریگ و شخ بجوشید لشکر چو مور و ملخ چو بگذشت خاقان به رود برک تو گفتی همی تیغ بارد فلک سپاو هم جمن کرد بر مای و مرغ سیاه گشت خورشید چون پر چرغ ز بس نیزه و تیغ های بنفش درفشیدن گونه گونه درفش بخارا پر از گرد و کوپال بود که لشکرگه شاه هیتال بود بشد فر با سپاهی چو کوه زهیتال گرد گروه چو تنگندر آمد ز هر سو سپاه ز تنگی ببستند بر باد راه درخشیدن تیغهای سران گراییدن گرزهای گران تو گفتی که آهن زبان داردی هوا گرز را ترجمان داردی یکی باد برخاست و گردی سیاه به شد روشنایی ز خورشید و ماه کشانی و سغدی شدند انجمن پر از آب رو کودک و مرد و زن که تا چون بود کار آن رزمگاه کرا بردهد گردش هور و ماه یکی هفته آن لشکر جنگجوی به روی در آورده بودند روی به هر جای بر توده ای کشته بود ز خون خاک و سنگ غبان گشته بود ز بس نیزه و گرز و کوپال و تیغ تو گفتی همی سنگ بارد ز میغ نهان شد به گردن در اون آفتاب بر از خاک شد چشم پران عقاب به هشتم سوی غاط فرگشت گرد سیه شد جهان چون شب لاج برد شکستن در آمد به هیتالیان شکستی که بستنش تا سالیان ندیدند و هر کس که از ایشان بماند به دل در همین نام یزدان بخاند پراگنده بر هر سوی خسته بود همه مرز پر کشته و بسته بود همی این بدانان بدین گفت جنگ ندیدیم هرگز چنین باد رنگ همانا نمردم بودندان سپاه نشایست کردن به دیشان نگاه به چهره همه دیو بودند و دد به دل دور زندیشه نیک و بد ز جوپین و از نیزه و گرز و تیغ تو گفتی ندانند راه گریغ همه چهره اژدها داشتند همه نیزه بر ابر بگذاشتند همه چنگ هاشان به سان پلنگ نشد سیر دلشان تو گویز جنگ یکی زینز اسبان نبرداشتند بخفتند و بر برف بگذاشتند خورش بارگی را همه خار بود سواری به خفتی دو بیدار بود نداری ما تا به خاقان چین گذر کرد باید به ایران زمین گریدون که فرمان برد غاد ببندد به فرمان کسرا کمر سپارت به دو شهر هیتال را فراموش کند گرز و کوپال را وگرنه خود از تخمه خوشنواز گزینیم جنگاوری سرفراز که او شاد باشد به نوشین روان به دو دولت پیر گردد جوان بگوید به دو کار خاقان چین جهانی برو بر کنند آفرین که با فر و برز است و بخش و خرد همین راستی را خرد پرورد نهاده است بر قیصران باج و صاف ندارند با او کسی زور و تاو زهی تالیان کودک و مرد و زن بر این یک سخن بر شدند جمن چغانی گبی بود فرخ نژاد جهانجوی پردانش و بخش و داد خردمند و نامش فقانیش بود که با گنج و با لشکر خیش بود بزرگان هیتال و خاقان چین به شاهی برو خاندند آفرین پس آگاهی آمد به شاه بزرگ ز خاغان که شد نامدار سترگ ز هیتال و گردان آن انجمن که آمد ز خاغان بریشان شکن ز شاه چغانی که با بخت نو بیامد نشست از بر تخت نو پرندیشه بنشست شاه جهان ز گفتار بیدار کارا به ایوان بیا راست جای نشست برفتند گردار خسرو پرست ابا موبد موبدا نرد شیر چو شاپور و چون یزدگرد گرد دبیر همان بخردان نمایند راه نشستند یکسر بر تخت شاه چنین گفت کس را کی بخردان جهان گشته و کار دیده ردان یکی آگهی یافتم ناپسند سخنهای ناخوب و ناسودمند زهیتال زه و وز ترک و خاقان چین و آن مرزبانان توران زمین بیانداز لشکر شدند انجمن ز چاچ و زه چین و ز ترک و خوتن یکی هفته هیتال با ترک و چین ز اسبان ایچ زین به فرجام هیتال برگشته شد دو بهره مگر خسته و کشته شد بدان نامداری که هیتال بود جهانی پر از گرز و کوپال بود شگفت است کامت بر ایشان شکست سپهبد مبادیچ با رای پست اگر غاد فرداشتی نام و رای نبردی سپهران سپه راز جای چو شد مرز هیتالیان پرز شور بجستند از تخم بهرام گور این یکی شاه بنشاندند به شاهی برو آفرین خواندند نشسته است خاقان بدان روی چاج سرفراز با لشکر و گنج و تاج ز خیشان ارجس و افراسیاب جز از مرز ایران نبینند بخواب. ز پیروزی لشکر قادفر همی برفرازد به خورشید سر سزدگر نباشیم هم داستان که خاقان نخواند چنین داستان که تا آن زمین پادشاهی مراست که دارند از او چینیان پشت راست همه زیر دستان از ایشان به رنج سپرده به دیشان زن و مرد و گنج چه بینید یک سر کنون این چه سازیم با ترک و خاقان چین بزرگان داننده برخواستند همه پاس و خش را بیاراستند گرفتند یک سر برو آفرین که ای شاه نیکختر و پاک دین همه مرز هیتا لاهرمنند درویند و این مرز را دشمنند بر ایشان سزد هرچه آید زبد هم از شاه گفتار نیکو سزد از ایشان اگر نیستی کین و درد جز از خون آن شاه آزاد مرد بکشتند پیروز را ناگهان چنان شهریاری چراغ جهان مبادا که باشند یک روز شاد که هرگز نخیزد زبیداد داد چنین است با دفره دادگر همان بد کنش را بداید به سر ز خاقان اگر شاه راند سخن که دارد به دلکین و درد کهن سزد گرز خیشان افراسیاب و داموز دارد دو دیده پراب دگر آن که پیروز شد دل گرفت اگر زوب ترسی نباشد شگفت ز تال و از لشکر غاطفر مکن یاد و تیمار ایشان مخر ز خیشان ارجسب و افراسیاب ز خاغان که بنشست از آن روی آب به روشن روان کار ایشان بساز تویی در جهان شاه گردن فراز فروغ از تو گیرد روان و خرد انوشه کسی کو روان پرورد تو داناتری از بزرگ انجمن نباید فرزانه و رای زن تو رازی بدن در جهان تاج و تخت که با فر و برزی و با رای و بخت اگر شاه سوی خراسان شود از این پادشاهی هراسان شود هر که بینند بی شاه بوم زمان تا زمان لشکر آید ز روم از ایرانیان باز خواهند کین نماند بر بوم ایران زمین نکس پای بر خاک ایران نهاد نزین نه پادشاهی به بد کرد یاد اگر شاه را رای کین است و جنگ از او رام گردد به دریا نهنگ چو بشنید زیرانیان شهریار ز بزم و ز پرخاش و از کارزار کسی را نبود گرد رزمار زوی به بزم و به زندرون کرده خوی بدانست شاه جهان خدای که ان در دل بخردان چیست رای چنین داد پاسخ که یزدان سپاس که از او اندر دو گیتی هراست. که ایشان نجستند جز خواب و خرد فراموش کردند گرد نبرد شما را بر آسایش و بزمگاه گران شد چنین تان سر از رزمگاه تناسان شود هر که رنج آورد ز رنج تنش باز گنج آورد به نیروی یزدان سر ماه را بسیجیم یک سر همه راه را به سوی خراسان کشم لشکری بخواهم سپاهی ز هر کشوری جهان از بدان پاک بیخو کنم به داد و دهش کشوری نو کنم همه نامداران فرو ماندند به پوزش بر او آفرین خواندند که ای شاه پیروز با رو داد زمانه به دیدار تو شاد باد همه نامداران تو را بنده ایم به فرمان و رایت سرف گنده ایم هران گه که فرمان دهد کارزار نبی ز ما کاهلی شهریار از آن پس چو بنشست با رای زن بزرگان و کسرا شدند انجمن همی بود از این گونه تا ماه نو برآمد نشست از برگاه نو تو گفتی که جا میز یاقوت زرد نهادند بر چادر لاج برد بدیدند بر چهره شاه ماه خروشی برآمد ز درگاه شاه چو برزد سر از کوه رخشان چراغ زمین شد به کردار زرین خروش آمد و ناله گاودم ببستند بر پیل روی نخم دم آدم به لشکرگه آمد سپاه تبیر زنان برگرفتند راه به درگاه شد یزد گرد دبیر ابا رایزن زن موبد اردشیر نوشتند نامه به هر کشوری به هر نامداری و هر مهتری که شد شاه با لشکر از بحر رزم شما کهتری را مسازید وزم بفرمود نامه به خاقان چین فقانیش را هم بکرد آفرین یکی لشکری از مداین براند که روی زمین جز به دریا نماند. زمین کوه تا کوه یک سر سپاه، درفش جهاندار بر قلبگاه. یکی لشکری سوی گرگان کشید که گشت آفتاب از جهان ناپدید. بیاسود چندیز بحر شکار، همی گشت در کوه و در مرغزار به سغدن درون بود خاقان که شاه به گرگان همی رای زد با سپاه زخیشان ارجسب و افراسیاب شده سغد یک سر چو در یای آب همی گفت خاقان سپاه مرا زمین بر نتابد کلاه مرا از ای در سپه سوگ ایران کشیم و از ایران به دشت دل ایران کشیم. همه خاک ایران به چین آوریم همان تازیان را به دین آوریم. نمانم که کس تاج دارد نه تخت نه اورنگ شاهی نه از تخت بخت. همی بود یک چند با گفت و گوی، جهانجوی، با لشکری جنگ جوی، چنین تا بیامد ز شاه آگهی که ایران به جنبید با فرهی وزن بخت پیروزی و دستگاه ز دریا به دریا کشیده سپاه به پیچید خاقان چو آگاه شد به رزمن در اون راه کوتاه شد به اندیشه بنشست با رای زن بزرگان لشکر شدند انجمن سپهدار خاقان به دستور گفت که این آگهی خار نتوان نهفت شنیدم که کس را به گرگان رسید همه روی کشور سپه گسترید ندارد همان از ما آگهی وگر تارک از رای دارد تهی ز چین تا به جیهون سپاه من است جهان زیر فر کلاه من است مرا پیش او رفت باید به جنگ بپوشد درم آتش نام و ننگ گماند که بگذری راه نیست و گر در زمان جزو شاه نیست بیا گاهد اکنون چون من جنگ جوی شوم با سواران چین پیش اوی خردمند مردی به خاقان چین چنین گفت که ای شهریار زمین تو با شاه ایران مکن رزم یاد مده پادشاهی و لشکر به باد ز شاهان نجوید کسی جای او مگر تیره باشد دل و رای او که با فر او تخت را شاه نیست به دیدار او در فلک ماه نیست همی باش خواهد ذهن و ز روم ز جایی که گنج است و آباد بوم خداوند تاج است و زیبای تخت جهاندار و بیدار و پیروز بخت چو بشنید خاقان ز سخن یکی رای شایسته افگند بن چنین گفت با کاردان راه جوی که این را چه بیند خردمند روی دو کار است پیشان در اون ناگذیر که خاموش نشاید بودن خیر خیر که آن را به پایان جز از رنج نیست به هز بر پراگندن گنج نیست ز دینار پوشش نیاید نخرد نه گستردنی روز ننگ و نبرد به دو ایمنی باید و خوردنی همان پوشش و نغز گستردنی هران کس که از بد هراسان شود درم خار گیرد تناسان شود زلشکر سخنگوی ده برگزید که دانند گفتار دانا شنید یکی نامه بنبشت با آفرین سخندان چینی چو ارتنگ چین برفتان خرد یافت ده سوار نهان پرسخن تا در شهریار به کسرا چو برداشتن داگهی بیا راست شاهنشهی بفرمود تا پرده برداشتند ز درگاهشان شاد بگذاشتند برفتند هر ده بر شهریار ابا نامه و هدیه و بانسار جهاندار چون دید بن باختشان ز خاقان بپرسید و بن نهادند سر پیش او بر زمین بدادند پیغام خاقان چین به چینی یکی نامهای بر حریر فرستاده بنهاد پیش دبیر دبیر آن زمان نامه خواندن گرفت همه انجمن ماندن در شگفت سر نامه بود از نخست آفرین زدادار بر شهریار زمین دگر سرفرازی و گنج و سپاه سلیح و بزرگی نمودن به شاه سه دیگر سخن آنکه فخفور چین مرا خواندن در جهان آفرین مرا داد بی آرزو دخترش نجویند جز رای من لشکرش و آن هدیه از پیش نزدیک شاه فرستاد و هیتال بستد ز راه بر آن کینه رفتم من از شهر چاج که بستارم از غاد فرگنج و تاج بدان گونه رفتم ز گلزریون که شد لالگون آب جیهون ز خون چو آگاهی آمد به ماچین چین و چین به بر خوان دیمافرین ز پیروزی شاه و مردانگی خردمندی و شرم و فرزانگی همه دوستی بودین در نهان که جوییم با شهریار جهان یا تا همه دست به نیکی بری جهان جهان را به بد نسپری همه روی یک سر به جنگ آوری جهان بر بدندیش به تنگ آوری اگر کشت خواهد تو را روزگار چه نیکوتر از مرگ در کار نمانیم که این بوم ویران کنند همه قارت از شهر ایران کنند دریغ است که ایران ویران شود که نام پلنگان و شیران شود چو ایران نباشد تن من مباد بدین بوم و بر زنده یک تن مباد